همدیگه بریم ببینیم چجوری میتونیم به سیکوئل سرور وصل بشیم و اطلاعات رو از سیکوئل سرور بگیریم بیاریم تو بخش اول. تو بخش دوم یه TSQL بنویسیم، یه محدودیتی اعمال بکنیم که بتونیم اون دیتایی که داره میکشونه میاره برای ما بتونیم با یه محدودیت بیاریمش. خب تو بخش اول من میام اینجا از گزینه اد استفاده میکنم و گزینه مایکروسافت سیکوئل سرور. خب تو بخشی که وصل میشید اینجا لوکال ماشین هستش که میبینید 127.0.0 که خب لوکال ماشین دات بک استش هم همینجوری شما میتونید لوکال ماشین هم بنویسید. اینجا بچه آیتی بهتون یه آیپی میدن 192.168 مثلا 215 با پورت 41 مثلا 20 که بهش وصل میشید با یه یوزر پس. اینجا دیتابیس آپشناله، اینجا به صورت اتنتیکیشنش به صورت ویندوز اتنتیکیشن هستش. خب من اینجا پسورد رو میزنم که بره وصل بشه و با هم دیگه ببینیم. اون SSLش هم که بر اساس انکریپشن ساپورت هست که کپسول میکنه، این رو هم ما تیکش رو میزنیم و سین. ببین به محضی که میزنید اینجا دیتابیس های شما داره بهتون نمایش داده میشه. هر کدوم از دیتابیس ها رو که بخواید میتونید اینجا انتخاب کنید. من اینجا از گزینه مای ورک اسپیس استفاده میکنم. جداول این دیتابیسی هست که من فراخونیش کردم. خب اینجا یه بخشی داره، شما میتونید اگه تعداد تیبلات زیاد باشه میتونید سرچش کنید. اینجا هم یه بخش ویو دیتا داره که میتونید از ویو دیتا هم استفاده بکنید. اون دیتای موجود تو اون جدول رو بهت نمایش میده که بدونید دقیقاً همون هدفی که دنبالش بودی هست همون جدول هست یا نه. خب اینجا یه بخشی داره به اسم نیو کاستوم سیکوئل. من اینو میکشم روی صفحه قرار میدم. به معنی که قرار میدی کد SQL نیاز داره. خب من قبلش رفتم توی SSMS SQL Server Management Studio. خب اومدم با دستور یوز و گو رفتم توی دیتابیس مای ورک اسپیس. هم اینجا گفتم کل اطلاعات رو بیار با شرط اینکه اوردر دیت هم بزرگتر از سال 2023 باشه. ببینید عزیزان این یک مثال. شما شاید دوست دارید که یک ارتباط ایجاد بکنی بین چند جدول و بعداً بیاریش. اینا همه توی اون بخش نیو کاستوم سیکوئل میتونید پیاده سازی بکنید. خب من همینجا میبینید تستش هم گرفتم. بچه سعی کنید اول کدتون رو اینجا بزنید. اگر جواب داد اینجا کپیش میکنید و میبریدش توی خود تبلو. من اینجا قرارش میدم و خب میتونید از یک پارامتر هم استفاده بکنید. جلوتر در موردش توضیح میدیم که این پارامتر چیه. من اینجا دیگه میام چیکار میکنم، میام وصلش میکنم به اون پارامتره که اون پارامتره میگه مثلا پارامتر میگه سال 2023 2024 2025 یا نه سال 2018 به بعد بیا واسه من بیاد که جلوتر در موردش صحبت بکنیم. در مورد این پارامترها خیلی قراره صحبت بکنیم و دونه به دونه آیتمایی که داره با هم دیگه تست بگیریم. خب من تو بخش اول اوکیش میکنم. به معنی که اوکی میکنم خب اینجا دیگه دیتا رو خودش میشناسه میاره برای من نمایش میده. پایین دارید میبینید خب رنگش با رنگ دیتابیسی که وجود داره همخونی داره. میدونید که از سرور اومده. اگر این ویدیو برات کار اومد ممنون میشم لایک کامنت و سابسکرایب رو فراموش نکنید.